با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با این زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید و همیشه برای شما آرزوی سلامتی میکنم. خب همونجور که مستحضر هستید حدود 30-40 تا برنامه بنده در رابطه با کمردرد براتون ارائه دادم، ولی از اونجا که متاسفانه یکی از بیماریایی هست که بیشتر از 85% از مردم رو یک بار در زندگیشون یا چند بار مبتلا میکنه و مسائل و مشکلات خیلی سخت و پیچیده ای رو پیش میاره و بعضا میتونه برای چندین ماه یا چندین سال طول بکشه. بنده امروز سعی میکنم علیرغم که متدها و تکنیک ها و تمرین های مختلف برای سلف منیجمنت یا مدیریت شخصی در منزل و براتون در چندین برنامه ارائه دادم، ولی امروز خلاصه ای از تمام اون برنامه ها را که بیشتر هم تمرین ها و تکنیک ها هستن براتون توضیح میدم. سعی میکنم کمتر حرف بزنم، ولی خب اینم باید توجه داشته باشیم که متاسفانه یکی از مسائلی که مردم ما مخصوصاً چون خیلی باورهای غلط و خرافات متاسفانه بعضی وقتا در بین مردم ما خیلی راحت رایج میشه تا مسائل علمی، و به همین خاطر یه توضیحاتی ناچارم بدم که شمایی که برفرض دیسک کمر داری که امروز راجع به دیسک کمر قسمت لومبار یا پایین کمر توی این قسمت میخوایم حرف بزنیم، شما بدونید اینو چجوری مدیریت بکنید، بدونید اطلاعات درست کدومی که خرافات کدومی که بدونید. همین امروز صبح بنده یک سوالی از یکی از بینندگان داشتم که در رابطه با دیسک 2-3 روز پیش سوال کرده بودم، بنده اطلاعات و راهنمایی لازم کرده بودم. باز سوال 3 مرتبه‌ای پرسیدن که مگه دیسک نیست، مگه دیسک نیست. یه جوری مردم ما به دیسک کمر نگاه میکنن، ایده ها و باورهای غلطی دارن که انگار هر کی دیسک گرفت دیگه سکته قلبی و مغزی کرده و متاسفانه دیگه آخرشه. دیسک هم دوستان بارها گفتم یک بافت زنده است، با مدیریت خوب و با درمانهای خوب خیلی راحت میتونید شما اونو خوب بکنید و مهمتر از همه اینه که شما اونقدر استرس و نگرانی نداشته باشین و تا اسم دیسک رو شنیدید اینقدر ترس و وحشت نداشته باشید. ببینید دوستان، ما خلاصه دیگه نمیخوام زیاد به دیتیل بپردازم. این قسمت پایین کمره که اینجاست، در واقع ما میدونیم که یه قوسی اینجا داریم و این مورهای شماره 5 4 3 2 1 اینجا هم ناحیه توراسیک شروع میشه که اینا رو در برنامه‌های مختلف بهش پرداختیم نمیخوام، ولی اگه اینجا نگاه بکنیم ببینید قضروفی که مثل واشر بین این استخوان‌ها هست و بارها توضیح دادن که با خاطر مسائل و فشارهای زیاد یا میتونه مکرر باشه یا ناگهانی باشه، این دیسک پاره میشه مثل اینجایی که قرمز دارید میبینید و این میتونه قسمت داخلی دیسک که نیوکلیوس پولپوسیس میگن فشار داده بشه به بیرون و مثل اینجا بزنه بیرون، و اگه نزدیک در هر شرایطی میتونه درد داشته باشه. هستن معدود افرادی هم که دیسک بیرون زدگی یا پارگی داشته باشن ولی دردی به اون صورت نداشته باشن، ولی وقتی که نزدیک این عصب هایی که از اینجا هر شاخه یکی عصب سیاتیک رو تشکیل میدن اینجوری میرن به پا باشه و فشار به این عصب ها بیاره، اون موقع دیگه شما درد بستگی داره کدومی که از اینا باشه، از این شاخه های عصب در قسمت های مختلف پا میتونید دردهای شدید مثل شوتینگ پین میگین، رادییتینگ پین مثل یک برق شاک الکتریکی میره تا پایین پاتون یا اون جایی که عصب اینرویت میکنه و ناراحتی و مسائل خیلی زیادی پیش میاره. از همه مهمتر که بنده تو این 7-8 سال با شماها در ارتباطم متوجه شدم اون باورهای غلط شماست که تا اسم دیسک رو میشنوید اینقدر یک دید منفی نسبت به این آسیب دارید، در صورتی که همونجوری که یه زخمی تو دستمون ایجاد میشه میتونه خوب بشه و بدن این قابلیت رو داره خوب بشه، همونجوری که استخوان جوش میخوره، همونجوری که تاندون جوش میخوره و پارگی تاندون درست میشه، همونجوری که مایچه و 10 بافت دیگه در بدن ما قابلیت ترمیم دارن، دیسک هم قابلیت ترمیم داره، منتها بایستی خوب مدیریت بشه و اگه شما نتونید از همون روزهای اول مدیریت خوبی برای دیسک کمر داشته باشید، متاسفانه میتونه تا چندین سال بعضی وقتا طول بکشه و اونجاست که
بیشتر از همه روحیه بیمار داغون میشه و استرس زیادی به بیمار میده که اون قسمت مسئله اصلی میشه و اونجاست که همکاران فیزیوتراپیست بایستی با تشخیص درست و برداشت‌های درست علمی که از بیماران میکنیم متوجه بشیم که یک بیمار چقدر روحیش تأثیر پذیر بوده نسبت به این دیسک و آسیب که بله دیسک کمر گرفتی ولی خب درمان میشه و به این هدف وقتی بهش نگاه بکنیم و از همه مهمتر مثبت بودن شماست که دوستان باعث میشه اون روحیتون رو نبازین. چون مسئله مهمی که وقتی شما روحیتون رو ببازین و حالت توهم و وحشت بهتون دست بده دیگه اینو حرکت نمیدین. و یه نکته هم که همینجا بهتون بگم وقتی که دیسک ما گرفتیم دلیل نمیشه که دیگه ما این قسمت کمر رو یا بدن رو اینجوری حرکت ندیم اینجوری بچرخیم ما اینجوری زندگی بکنیم. این اتفاقا بدتر میکنه. در 80-90% مواقع وقتی یکی دیسک کمر میگیره حتی اینجا MRI هم نمیگیرن. تو ایران بلا استثناء هر بیماری با دیسک کمر حداقل یک یا چند دفعه MRI گرفته که این از یه شهرستان میره شهرستان دیگه دکتر دیگه میگه MRI بگیر. 10 آزمایش نمیدونم نوار عصب 60-70% اینا لازم نیست. واقعا شما انگلیس دوستانی که هستن آشنای فامیلی دارین بپرسین دیسک کمر دارن. اول از همه وقتی یک نفر اینجا به دکتر میره پیش دکتر خانواده یا خودش تشخیص میده یا همکاران فیزیوتراپیست تو دکتر خانواده هستن الان دیگه فرست کانتاکت فیزیوتراپیست میگن اونا رو میبینن معاینه میکنن یا مریض خودش مستقیم میاد پیش ما فیزیوتراپیستا که معاینه میکنیم متوجه میشیم با یه سری تست‌های ارتوپدی و خیلی راحت که آیا یک بیمار دیسک داره یا نداره یا عصبش یه موقعی میتونه دیسک داشته باشه ولی عصب تراپ نشده گیر نکرده باشه. آیا این گیر کردن عصب هست یا نه در چه ناحیه‌ای هست. اتفاقا تمام اینا رو میتونیم با تستا پیدا بکنیم و چه مشکلاتی رو برای اون بیمار در اون شرایط با وجود آورده. پس به خاطر همینم هست که اینجا بیمار اول میره پیش فیزیو یا دکتر یا به ارتوپد و اونها اول میگن برو فیزیوتراپی دوباره. پس روش درست اینه. پس 80-90% بیمارایی که با دیسک شدید حتی میان پیش بنده MRI نداشتن بنده هم توصیه نمیکنم برن MRI بگیرن. مواقعی که ما بر فرض 5 جلسه 10 جلسه کار کردیم روی بیمار با دیسک کمر هیچ پیشرفتی نداشتیم و یا تو ارزیابی جلسه اول بنا به دلایل رد فلگ هایی که نکات حساسی که باشه یا نتونیم به تشخیص برسیم یا در موقع تشخیص به یک مواردی برمیخوریم که احساس میکنیم بله این MRI لازمه یا آزمایش عصبی لازمه یا غیره. اون موقع است که چه بنده فیزیوتراپیست چه جی پی چه ارتوپد میگه برو یک MRI بگیر. و حالا در 70-80% مواقع اینجا بیماران با دیسک کمر میان ما خوبشون میکنیم میرن دنبال کار زندگیشون و هیچ MRI و آزمایش عصب و غیره هم نگرفتن که اینا یعنی میلیاردها تومان یا پوند هزینه صرفه جویی کردن برای نظام سلامت. و یک نکته دیگه هم که باز اینجا به طور خلاصه بگم در برنامه ها به طور کامل گفتم نرفتن مردم به سر کار و فعالیت‌های ورزشی و استراحت مطلقی که متاسفانه در بیماران ایرانی زیاد می‌بینیم. دوستان در هر شرایط دیسک کمری شما بعد از 3-4 روز 5 روز استراحت بایستی دوباره تمرین‌ها رو شروع بکنید و سعی کنید در اولین فرصت برین سر کارتون. چرا که اون استراحت مطلقی که شما را به فرجی میرسونه نه مسائل دیگه. نه اینکه بارها من از بیماران شنیدم دکترم گفته اگه جراحی نکنی فلج میشی. اصلا این باز یه باور غلط میتونم بگم کاملا غیر علمیه. به هیچ وجه هیچ دیسکی با هیچ شدتی نمیتونه یک نفر رو فلج بکنه مگر اینکه این شخص مسائل درمانی رو دنبال نکنه و بره بخوابه 2 سال. و ببین نحوه بیان نحوه حرفامونه که اون روحیه بیمار رو چقدر به کدوم جهت میتونید سوق بدیم. پس اینه که همکارانم لطفاً یکم مراعات بکنن قبل از MRI و نمیدونم نوار عصب و هزینه های زیادی.
اول 4 تا تکنیک و تمرین به این بیماران یاد بدین که برای اینم بهترین جا همکاران فیزیوتراپیست هستن. خب این مقدمه بود که در رابطه با این مسائل براتون توضیح دادم. حالا میریم چند تا تمرین، چند تا تکنیک دیگه برای شما نشون میدم. همه اینا رو در خونه میتونه انجام بدین. خب بریم حالا تمرین رو نشون بدیم. خب در اینجا از همکار ما خانم مونیکا استفاده میکنیم. اینم نکته هم بگم که در طی این 8 سالی که بنده در خدمتتون بودم با این برنامه ها 4-5 نفر همکار رو که مدل بازی میکردن رو عوض کردیم، یعنی به خاطر کار و شرایط یا نتونستن بیان یا رفتن به 10 ها دلیل، ولی بنده هنوز در خدمتتون هستم و این نشون میده که این کار چقدر انرژی بر و سخت و خسته کننده و وقتگیره. بنده باور کنید برای هر برنامه‌ای که شما در نیم ساعت نگاه میکنید 1-2 روز حداقل وقت میذارم، از آمادگیش، از ضبطش، از ادیتش، از بازبینیش و تا موقعی که میاد الان شما نگاه میکنید کلی وقت و انرژی برای این برنامه ها گذاشته شده و خوشبختانه نتیجهش هم خیلی خوب بوده. به هر حال امیدوارم که اینا رو به عزیزانی که ناراحتی دارن و شما هر کدوم از شما 10 نفر میشناسین که دیسک کمر داره، این برنامه رو سریع براشون بفرستید و خودتون هم عضو سایت های ما بشید که مطالب جدید رو دریافت بکنید. در یه سری از این تمرین‌ها بالا بردن دامنه حرکتی، کاهش تنشن و افزایش استابیلیتی در ناحیه کمره. یک سری مستقیم دیسک و عصب رو تمرین میدن که بنده به طور کلی برای شما اینجا نشون میدم، میتونید بهترین استفاده رو بکنید. خب مونیکا حالا پاهاتو خم میکنی، آفرین، خیلی عالی. در این حالت خیلی راحت پاهاتون میبریم به چپ و به راست، همینقدر کافیه. 2 تا 15 تا انجام میدین. نفس عمیق، breathe deep in and out، عالی. بعد اگه برفرض دردتون اومدین اینجا خیلی زیاد شد، دیگه فشار زیاد نمیدین، در واقع تا جایی که درد اجازه میده بکشین به طرف سینه، قشنگ دستاتون رو فیکس میکنید، میکشی به طرف سینه. حالا میریم به چپ و به راست، خیلی راحت. اینم 2 تا 15 تا تکرار میکنید و اگه خیلی سخته لااقل 10 دفعه تکرار بکنید، ولی کمتر از 10 تا هم دیگه تقریبا فایده ای نداره. یکی بعدی دستاتون رو میذارین رو زانوهاتون و پاهاتون رو میچرخونید خیلی راحت از چپ به راست و حالا برعکس. آفرین. 2 تا 15 تا که اینا رو در برنامه کمردرد نشون دادم، ولی میگم امروز پکیج همه تکنیک‌ها رو با هم نشون میدیم. خیلی خوب. بعد پاهاتون رو دراز میکنید، دستاتون رو بذارید اینجای رانتون. حالا پاهاتون رو میریم بالا و پایین. آفرین. یکی بعدی پاهاتون رو خم میکنید در این حالت. حالا یه دستتون رو میذارین زیر کمر. آفرین. میتونین 2 تا رو بذارید. فرض میکنید که میخواین دستتون رو در بیارین. حالا فشار میدین به پایین کمرتون رو. Push the back to your hands. Well done. Harder, harder, harder. And relax. Push. Relax. با تمام قدرت تقریبا اینو میتونید برای خیال راحت ببینید. دوستان این تمرین همه رو خوابیده است و فشاری اشتباه به هیچ جای بدن نمیاد و این مایچه وقتی که فشار میدین یکی پلویس تیلت میشه، یکی این مایچه 3 تا مایچه داریم، 2 تا مستقیم، 2 تا کج، یکی هم از این ور میاد مثل یک کمربند که این در واقع تقویت میشه وقتی که فشار میدیم. محکم یکم تیلت هم بکن. آفرین. محکم محکم محکم. و دفعه اول فشار میدین، ریلکس میکنین 2 تا 15 تا. یکی بعدی now push and hold isometric training، فشار میدین، نگه میدارین یه دقیقاً نیم دقیقه تا 1 دقیقه و 2 دفعه 3 دفعه تکرار میکنین. یکی دفعه بعدی بریجه که باسن میاریم بالا. حالا اون کافیه. بریج پلیز. باسن میاری بالا و میدیم پایین. خیلی تمرین خوبیه، هم اکستنشن میده به ستون فقرات پایین کمر و هم مایچه باسن تقویت میشن. دوستان توجه داشته باشین که باسن در مدیریت کمردرد مهمترین نقش رو داره. هر وقت یا کوتاه یا ضعیفه بایستی اینو حواسمون باشه. خیلی خوب. بعد یکی بعدی دوچرخه میزنید، بایسیکل with your legs. آفرین. که اینم باز داره این مایچه رو تقویت میکنه، کمرتون هم صاف رو زمین خوابیده، هیچ فشاری بهش نمیاد. عالی. خب یکی بعدی یک زانو رو صاف میکنید، این دست رو میگیرید این
رانتون رو 90 درجه میذارید. حالا این پا را صاف میکنید، میارید تا بالا و اینم بچرخون به این ور. آفرین. و حالا تکرار میکنید. Now repeat. Yeah, repeat please. Well done. خب این تمرین مخصوص سیاتیکه که وقتی شما سیاتیک داشته باشین از همین جاها که بیاریم بالا درد شروع میشه و حتی شاید اینم نتونیم بکنید. Just keep relax everywhere. میریم پایین و میایم بالا و اینو میچرخونید پایین. آفرین. So you go down relax when you come and do dorsiflexy. اوکی. خب یکی بعدی رو هم این پارم نشون بده. 90 درجه ریلکس. اوکی. این 90 خیلی خوبه. عالی. حالا برو بالا. این پس تمرین خیلی خوبیه تو دیسک سیاتیک. اگه سیاتیک هم نداشته باشیم باز انجام بدین، هیچ ضرری نمی کنید. حتی افراد سالم هم باز این تمرین رو هر از گاهی انجام بدن. خیلی خوب. بعد دو تا زانو رو میگیرید، میارید به طرف سینه‌تون، دستاتون قفل میکنید، میکشید جلو و سرم میاری بالا. آفرین. نفس عمیق. برید دیپ این اند اوت. خیلی کمک میکنه نفس عمیق کشیدن که تأثیرات بسیاری داره. 3 دفعه تکرار میکنید، هی نگه میداری. یکی بعدی میریم به بغل. Pull to the side please. Finger together. Yes. Pull and hold. Well done. 3 دفعه 30 ثانیه. یکی بعدی میرین این بغل میکشید و نگه میدارید. 3 دفعه 20 ثانیه 15 ثانیه. یکی بعدی یه پا رو میکشید فقط. سینگل لگ بکش. فول پاور. هد آپ as well. عالی. که این تمام این بافتای باسن و کمر و اینا رو الان کش میاریم و از یک طرف وقتی اونو این پا رو که شما بیاریم بالا یک نوع فضایی باز میکنه، فشار روی دیسک رو کمتر میکنه و تکرار میکنید 3 دفعه. یکی بعدی این پا رو میندازیم پشت این. آفرین. 2 تا تکنیک اینجا داریم. یکی اینو اول به این ور هول میدین. آفرین. بوسند پوش میکنی و نگه میداری. و یکی بعدی اینو میگیرید اینجا و اینم اینجا و به طرف جلو میکشی. آفرین. بکشین. ببین الان ایشون شروع کرد حس کردن و میرین تا آخر. هیچ نگران نباشین دوستان. این فشار روی تمام بافته اونجا رو کم میکنه. حالا اینجا مکنزی رو یاد انجام میدیم. میاین تا بالا. آفرین. و میریم پایین. 10 دفعه تکرار میکنید اینو. بیا بالا. آپ و کم کم دیگه میاین تا روی دستا کامل. نه فول اکستنشن. آفرین. و میریم پایین. یه 4-5 دفعه در روز اینو تکرار بکنید. یکی بعدی do the cat and dog please. All the way up. Breathe deep in and out. And برای اینکه وقت تمام نشه من سریع نشون میدم. یکی بعدی هم این چایلد پوزه که خیلی تکنیک خیلی خوبیه. تمرین دیگه که خیلی خوبه برای شما کشش مایچه‌های پشت پا. حالا تاچ توز میکنی، پاتم خم میکنی، توز تو د نوز. اینو حتما انجام بدین برای کمردرد که خیلی مهمه. چرا که اکثر کمردردها یا مایچه‌های باسن و پشت پا را به خاطر کوتاهی اونا با وجود میان یا اگه هم دلیل اصلی اونا نباشه بعداً کوتاه میشن. خیلی عالی. بعد یکی بعدی 3 دفعه تکرار پاها را باز میکنید. میرین طرف راست 2 تا دست. آفرین. و حالا طرف چپ میاین. حالا میاین طرف چپ. عالی. بعد همینجا پاهاتون رو هر کدوم از اینا 3 دفعه پاهاتون رو خم میکنید. اونم مثل همین. حالا دستاتو بذار اینجا و فشار بدیم به پایین. آفرین. میتونی آرنجتو بذاری و حالا هول بده پایین. آفرین. بیشتر. عالی. یکی دیگه هم این پاتون رو میگیرید. این پا رو بگیر. پا رو بگیر. حالا بیار به طرف باسنت. آفرین. اینم تمرین خیلی خوبیه. تمرین بعدی روی بغل میخوابید اینجوری. بعد این پا را میارین میندازین اینجا و دستتون رو میذارین پشت همونجا و حالا هول میدین به اون ور. حتی این ورتون هم یکم میتونین ریلکس بکنید و فشار میدین. فشار بده محکم تا 10 ثانیه 20 ثانیه نگه میدارین و تکرار میکنین. یکی بعدی در همین حالت
این بگیرین و دو دستی آفرین در همین حالت بکشین به طرف سینه‌تون. خیلی تکنیک خوبیه. تمرین بعدی که تو مولیگان هم نشون دادم، دستاتون میذارین روی این مهره پایینی و به عقب خم میشین. And return. Yes. Now go one level higher. Not that much. That was too much. اوکی. خب حالا خم شو. آفرین و میرین جلو. یه لول میان بالاتر. آفرین. همین که دستتون رو بذارین اونجا، بعدا از همونجا خم میشه، دوباره میرین که بالا. آفرین و عالی. تمرین بعدی که خیلی خوبه، اگه از این توپا دارین توصیه میکنم برای کمر درد و اینا، روی بال میشینید و حالا میرید یواش با پات میری جلو و میری میخوابی روی بال. Well done. Little bit further that way. Go that way. حالا extend your knee. آفرین. نفس عمیق میکشید. این خیلی تمرین خوبیه. هم اکستنشن، خم کردن به عقب رو داریم و هم کشش تمام. و now bend your knee couple of times and return. عالی. و چند دفعه تکرار میکنید و حتی اگه تمرین کنید میتونید بچرخید به بغلا که خیلی خوبه. خب حالا میریم به بغل. Yes, keep going. Well done. Slightly further up. اینا یکم اولش سخته ولی تمرین کنید اینقدر مزایا داره. Now come up please. یکی هم بشین روی بال، دستا و پاهاتو بیار بالا. آفرین. اینم full extension on the knee and bend the toes to the nose. Full extension. Yes. اینم تمرین خیلی خوبیه. اگه توپ هم نداشتین روی صندلی انجام میدین. 2 تا 20 ثانیه 30 ثانیه اینجوری نگه میدارید، بعد تکرار میکنین. Repeat the other side and relax the arm as well. Now do the other leg. هر سایدی که عصبتون گرفته انجام میدین و یکی بعدی 2 تا 20 تا مچ پا را خم و راست میکنید و ریست as well. Bend the ankle and wrist now. Yes. Breathe. Just bend, extend. Yes. 2 تا 20 تا اینا رو انجام میدین. خیلی ممنون. باور کنید با این تمرین‌ها و این تکنیکایی که گفتم، چند مسائل روحی، چند مسائل فیزیکی، هر دیسکی در عرض 2-3 ماه خوب میشه. در کنار این کلی مسائل تکنیک‌های دستی و منوال هست که خیلی موثره و اون موقع می‌بینید که با 4 تا تکنیک دستی و سلف منیجمنت، در واقع مدیریت شخصی در خونه، و با 4 تا تمرین و تکنیک هر دیسکی قابل درمانه. نه احتیاجی به MRI بود، نه احتیاجی به نوار عصب بود و نه به اون همه ترس و وحشت. پس امیدوارم که شما با این روش بتونید همه دیسکاتون رو خوب بکنید و بعدش هم تمرین هایی که وقتی نصفه راه رسیدید، تمرین کور استابیلیتی یا ثبات کمر رو نشون میدید، انجام میدید که هفته 3-4 دفعه تمام مقاومت ستون فقرات بستگی به مایچه های شکم داره. اگه این مایچه های شکم قوی باشن، ستون فقرات شما ثبات خوبی داره و توی خم راست شدن وقتی مایچه خوب کار بکنه فشار زیادی به دیسک نمیاد. ولی ضعیف باشن مایچه ها، چون اینجا دوستان مرکز ثقل بدن و مرکز نیروی جاذبه است. اینه که خیلی حائز اهمیت. هر کاری میکنیم دست بیاریم بالا یا پارا، ما نیرو از اینجا باید تولید بکنیم یا شروع بشه. خب وقتی ما در اینجا تموم شده. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روز شب خوش. خدا نگهدار.